همراه میشیم با آقای پوریا، نائب فعال کارگری از آلمان. جناب نائب خیلی خوش اومدید. ما امروز هم در خیابونها بازنشسته های مخابرات رو داشتیم که اعتراض میکردن. اعتراضات بازنشستگان به چه هست آقای نائب؟ بله، خب من هم سلام عرض میکنم خدمت شما جناب آقای محمدپور و بینندگان تلویزیون کلمه. بله، در راستای اون تجمعات اعتراضی که سالهای اخیر شاهدش بودیم، یک شنبه های اعتراضی که بازنشستگان تامین اجتماعی در سراسر کشور سازماندهی کردن و راه انداختن و همین الان هم ادامه داره، دیروز هم شاهدش بودیم، خب امروز هم شاهد تجمعات اعتراضی کار بازنشستگان مخابرات بودیم در شهرهای متفاوت، در عراق، کرمانشاه، خراسان رضوی، ایلام، اصفهان و دیگر شهرها. خب مسائل و مطالبات به حدی انباشت شده که طی چند سال اخیر هم خب اراده‌ای برای برآورده کردن خواسته‌ها و مطالبات از سوی چه دولت قبلی چه دولتی که امروز بر سر کار دیده نشد و خب متاسفانه این مسائل ادامه داره. مسائل اهم مسئله‌ای که هست مسئله معیشتی هستش، همسانسازی حقوق‌ها با این تورم افسار گسیخته‌ای که بالای 50% خود حاکمیت تخمین میزنه، اما افزایش حقوق 21% خب قطعا جوابگوی مسائل اقتصادی و معیشتی بازنشستگان نیستش. بله آقای نائب، خیلی ها میگن که رفته رفته هر چه که حکومت پاسخ درخوری به مطالبات صنفی اقشار مختلف نده، این مطالبات رادیکال تر میشن و به سمت سیاسی شدن بیشتر میرن. فکر میکنید که با این روی کردی که حکومت در پیش گرفته و خودتون هم اشاره کردید که افزایش حقوقی که میخواد برای بازنشسته ها در نظر بگیره اصلا متناسب با میزان تورم نیست، آیا رفته رفته این بازنشسته ها به سمتی خواهند رفت که دیگه شعارهاشون مثلا بحث براندازی بشه و از کاملا سیاسی؟ بله قطعا روندهایی که ما پیسر کنیم، شما ببینید از سال 98 به تا به امروز تغییر روی کردهایی که توده های ناراضی در جامعه ما داشتن خب نشان از این داره و این حاکمیته که نوع مبارزه و مطالبه گری ناراضیان رو مشخص میکنه. خب متاسفانه حاکمیت هنوز دست از سرکوب و اون مسائلی که دستگیری ها، شکنجه ها، حبس های طولانی دست نکشیده و قطعا این حاکمیته که جامعه رو سوق میده به اون سمت که رادیکالیزه بشه و این مسائل هست. من در دفعات قبلم عرض کردم خدمتون در جوامع استبدادی، چون جامعه ما با نظام جمهوری، چنین نظامی مثل نظام جمهوری اسلامی، یک نظام چپه توتالیتر اقتدارگرا، خب هیچ گونه مطالبات صنفی و برآورده نخواهد شد و تمام اینها رنگ و روی سیاسی به خودشون میگیره، به خاطر اینکه در چنین جوامعی شما نمیتونید اعتراضات رو از طریق اون کانال های تعریف شده که در جوامع مترقی وجود داره دنبال کنید و این سرکوب ها و این بگیر و ببند ها، پرونده سازی ها قطعا به اون سمت حرکت خواهد کرد. مثالی که من میتونم عرض کنم خدمتتون، در 18 اردیبهشت گذشته شاهد این مسئله بودیم که تجمعات اعتراضی در شهرهای مختلف بود که با یورش و حمله نیروهای امنیتی و انتظامی همراه شد، دستگیری ها بود و تعدادی از بازنشستگان عزیزمون هم خب زخمی و مجروح شدن. بله جناب، میگن که بحث بر سر این هست که میگن وقتی اعتراضات جنبش انقلابی زن زندگی آزادی در ایران شروع شد، طبقه ای که عموما به خیابان اومدن کسانی بودن که دهه 80 ها و 70 ها بودن و یک سری مطالبات اجتماعی داشتن. اونجا کسایی که از لحاظ صنفی و سندیکایی اینها اعتراض داشتن، اونها به این اعتراضات نپیوستن به اون شکل ارگانیکش. آیا فکر میکنید که
در ادامه اگر دوباره اعتراضاتی در ایران شکل بگیره که پایگاه اجتماعیش جوانها باشن با مطالبات مشخصتری، آیا ممکن هست که مثلا بازنشسته ها، معلمان و بقیه به اونها بپیوندند؟ ببینید یک چنین رخدادی همچون رخداد جنبش انقلابی زن زندگی آزادی، این نمیتونه بدون پشتوانه شکل بگیره. این برآمد و آتشفشان نهفته‌ای بود که در شهریور ماه این فوران کرد. این برمیگرده به اون فعالیت هایی که در سال 1400 4000 تجمعات اعتراضی که ما شاهدش بودیم، وسائلی که در سال 1400 بود پشتوانه این و سبقتا در سال 99، سال 98 و همین روندهایی که میتونیم ازش نام ببریم، چنین رخدادی در چنین بستر جامعه رخ میده، یعنی بدون پشتوانه امکان نداره. اصلا چنین چیزی نبوده که شما ببینید حجم دستگیری هایی که در طی جنبش زن زندگی آزادی از فرهنگیان در نواحی مختلف کشور، در کردستان، در شهرهای دیگر، در تهران، شیراز و شهرهای دیگر شاهدش بودیم، خب به حجم بسیار فزاینده‌ای بود. یا کارگران یا بازنشستگان، حتی کسانی ما داشتیم از بازنشستگان، از کارگران که متاسفانه به قتل رسیدن توسط نیروهای امنیتی. این مسئله، این که مشارکت نداشتن، منظورم این هست که آقای نائب بیشتر سازمان یافته تر باشه. مثلا وقتی که مردم توی خیابون هستن، بازنشسته ها هم در همون روز بیان و به تجمع مردم در خیابون ها بپیوندن، یا اینکه معلمان بیان، یا اینکه کارگران بیان، آیا به این شکلش رو محتمل میبینید شما؟ ببینید شما در ابر جنبش ها نمیتوانید خط کشی کنید بین این مسائل. این وقتی یک ابر جنبش راه میفته، دیگه کسی از کسی نمیپرسه که چه طبقه هستی، و ارگانایز شدن این مسئله و سازماندهیش فوق العاده اصلا نشدنیه. جنس جنبش انقلابی زن زندگی آزادی با جنس تجمعات اعتراضی در قالب جنبش های شناسنامه داری که در سال 1400 دیدیم، خب این تفاوت داره. اما مشارکت در اون واقعیت داشت، ما کارگران زیادی داشتیم در این قالب. خب مسئله سازماندهی نشدن کارگران به دلایل عدیده ای که شناسایی میشن، قراردادهای موقت و مسائل معیشتی و اقتصادی که وجود داره، اینها رو سوق میده به اعتراضات خیابانی پراکنده و عدم این که بتونن شناسایی بشن و اون به اصطلاح ابر جنبشی که خیابان رو به تسخیر در بیاره. بله، در مورد همین بازنشسته ها من یه سوالی دارم از خدمتتون. ما میبینیم که بازنشسته های تامین اجتماعی معمولا یک شنبه ها وارد خیابون ها میشن، و امروز ما دیدیم که بازنشستگان مخابرات اومدن. آیا این یک عیب هست، یک مشکل هست که بازنشسته ها نمیتونن همدیگر رو پیدا بکنن و در یک روز مشخص بیان که حداقل از لحاظ تعداد بیشتر به چشم بیان؟ بله، ببینید این یک تفاوتی که وجود داره. در سالهای گذشته بازنشستگان تامین اجتماعی موفق شدن این یک شنبه های نمادین و به اصطلاح یک شنبه های اعتراضی رو پایه ریزی کنن، و دفعات بسیار بسیار ممتدی ما شاهد این مسئله بودیم. در چهار گوشه کشور عزیزمون بازنشستگان عزیز دست به اعتراضات و تجمعات اعتراضی می زدن. اما بازنشستگان کشوری یک مرحله بعد از این که همون به اصطلاح بازنشستگانی هستن که در قالب دولتی بودن و بازنشست شدن، اونها هم اخیراً، خب مخصوصا کارمند بازنشستگان مخابرات و دیگر سطوح، خب شاهدش بودیم که الان زمزمه هایی بر دوشنبه های اعتراضی شنیده میشه. یعنی اینها یواش یواش به نظر من به حالت ارگانیک به هم پیوند خواهند خورد. پایه و اساسش اون یک شنبه های اعتراضی بود که با شعار یک شنبه روز ماست، خیابان از آن ماست آغاز شد و تا الان هم تداوم پیدا کرده، و هر روز هم ما شاهد این مسئله هستیم که دامنش گسترش پیدا میکنه و در شهرهای متفاوتی شاهد این مسئله هستیم. ممنونم از آقای پوریا، نائب فعال کارگری از آلمان، که در این برنامه همراه ما بودند. در این لحظه به پایان برنامه تفسیر خبر امشب میرسیم. تا شبی دیگر و برنامه دیگر، بدرود.